شهرهای قدیمی ایران آب انبارها قدمتی چند صد ساله داره. برای چی بهش میگن نراق؟ برای که خواننده عراقه. این معماری بی‌نظیره. حالت خوبه؟ نه. ببین خیلی زیبا کار شده. سر فرصت رودخونه دیگه آبی نداره و هیچکی اینجا نیست و فکر کنم گرگ هم باشه اینجا. این آبشار گیسو و در پایین تصویر این گیاه که به گیسوان سیاوش در شاهنامه تشبیه شده. خب ما الان در ابتدای ورودی بافت قدیم شهر تاریخی نراق هستیم که در استان مرکزی واقع شده و بخش قابل ملاحظه ای از بافت تاریخیش حفظ شده. هوا کمی سرد و برفی و این بناهای تاریخی بازسازی شده و این میدان معروف شتر مسجد جامع امام حسین البته درش بسته است ولی معماری قابل ملاحظه‌ای داره. نراق آب انبارهای بسیار معروفی داره و بازار قدیمی معروف داره که میریم میبینیم. این آب انبار حاج عبدالباقی، این مجموعه در تاریخ 1287 هجری قمری توسط یکی از تجار معروف شهر نراق به نام حاج عبدالباقی نراقی احداث گردید. قدمت قاجاریه. این آب انبار بسیار آب انبار معروف با معماری بسیار زیبا و بی‌نظیریه. حالا ما میریم پایین. شهرهای قدیمی ایران آب انبارها معمولا وجود داشته که آب شهر رو تامین میکرده، آب شرب و آب خنک هم در واقع نگه می‌داشته.
معماری بی‌نظیر آب انباره. آجرکاری ها رو ببینید. البته خب در دورهای مختلف مرمت شده و این شیب بسیار تند آب انبار که آب رو تو عمق زمین نگه داشته. این معماری سرتاقی خب ما یه بار دیگه از این کوچه معروف بافت قدیم نراق مستند تهیه کرده بودیم، ولی بابت معرفی شیرینی جوزقند بود که نرسیدیم به بازار قدیمی نراق بریم و چند تا بنای قدیمی شهر رو ببینیم. امروز فرصت کردیم و دوباره شروع رو از همین کوچه بسیار زیبا با خانه های کاهگلی و کوچه پس کوچه های قدیمی شهر آغاز میکنیم. ببینید حالا خوشبختانه این بافت قدیمی تا حدودی حفظ شده و قرار بود که این بازسازی ادامه داشته باشه. حالا برنامه چیه و ادامه داره یا نه رو من اطلاعی ندارم، ولی خب تا حدودی حفظ شده. ببینید کوچه ها همشون اینطوری سرتاقی داشتن. معمولا تو هر حیاتی چند تا خونه مال چند خانواده که با هم فامیل یا خانواده و یا همسایه نزدیک بودن. خب اون بادگیر که مشخصه معماری این مناطق هست، البته اینجا کمتر، ولی از بادگیر استفاده میکردن و درهای چوبی قدیمی. اینا هر کدومشون کم کمش تاریخ 70-80 ساله داره، چه بسا بیشتر. و این میدون اصلی و این باز آب انبار حاج مهدی نراقی دوره قاجار که درب بسیار زیبایی داره. دربا منبتکاری شده. این عمل استاد دخیل حسین نجار نشلجی. نشلج یکی از روستاهای کاشونه که ما یه ویدیوی کوتاه ازش قرار دادیم. اینم آب انبار. به روایتی میگم نراق به شهر آب انبار هم میشناسن. ببینید این یه آب انبار دیگه خیلی
بلند و آجرکاری های با این خطوط هندسی زیبا با دست در آوردن هنرمندی میخواد. کوچه پس کوچه های قدیمی شهر رو چقدر زیباست. اینم مسجد جامع نراق، این معماری بسیار زیبا و کاشیکاری های ایرانی بسیار زیبایی داره. اینا معروف به پنجرهای مشبک. این بالای خونه ها معمولا یک پنجره‌ای که دولنگه بود مثل در کوچیک. اینا معمولا تو خونه های قدیمی تعبیه شد که باز میشد رو به کوچه. یه درم اونجا، حالا این در بلندتره، این در باز میشد روی پشت بام خانه دیگه، ولی به عنوان پنجره هم استفاده میکردن. خب متاسفانه بعضی خونه با اینکه مرمت شده ولی نگهداری نشده، مثل این پنجره چوبی ببینید یه لنگش حالا سالم مونده. این پنجره میشد یه دری هم اینطوری معمولا توی کوچه باز میشد که با یک نرده چوبی زیبا حفاظت میشد و در واقع اینم باز میشد رو به کوچه. خب نراق در واقع میگفتن نراک. نراق یعنی که جایگاه جاودان، جایگاهی که جاوید و ماندگار است. البته معانی مختلفی مورخان ارائه کردن، از جمله نر عراق یعنی بلندای عراق، چون قبلا فکر کنم که تلفظ میشد، با ورود عرب ها به ایران تبدیل به ق شد و نراق خوانده شد. ولی مهمترین تعریف و معنی که از شهر نراق هست به نراک که آخرش میخورد تلفظ میشد که جایگاه جاویدان معنی میشد. این نخل معروف شهر نراق هست، نخل قدیمی شهر نراق که قدمتی چند صد ساله داره و برای مراسم های مذهبی دخیل میبندن، پارچه میبافن و پارچه میگیرن. یه جوری مقدسه برای اهالی اینجا.
4 تا چرخ از این چوبی ها داره و مشبک کاری شده. ببین این پارچه هایی که مردم بستن یه جوری در واقع نظر و نیاز میبندن، اینو به دوش میگیرن و روزای توی دهه محرم در واقع استفاده میشه. میدون اصلی شهر نراق سلام، خسته نباشید. اجازه هست من فیلم بگیرم از شما؟ خوبی؟ آقای جان خوبی؟ آقا چی خبر؟ سلامتی انشالله. آره اینجا کجاست؟ اینجا نراقه. نراق. آره نراق؟ شهر فاضل. شهر فاضل نراقی. برای چی بهش میگن نراق؟ برای که بلندی عراقه، رو بلندی قرار گرفت. نر یعنی نر زمینه، اینجا میگن نراق نر زمینه، سیلم کاریش نکردن. نر زمین یعنی بر بلندای بلندی، این بر رودخونه اون بر اون رودخونه، جایگاهی که همیشه جاویده، آره. همش ماندگاره. شما خوبی قربان؟ شکر خدا، الحمدلله. سلامت انشالله. از مردم نراق به ما بگید. مردم نراق خیلی خوبه. وضع تاریخی نراق خیلی تاریخی تره. بله که تاریخیه. تو استان مرکزی استان شهر دیگه قدیم بسیار اینجا بوده. این بازار قدیمیش کجاست؟ اونها نه بابا، اینجا به داد کسی بانک کشاورزی هستش که می‌بینید. بالاتر بالاتر بازار الان توش جلوغمه، برید ببینید. آره بازار رو باید برم اینو بانک کشاورزی هست. خب همینجا یه صد متر جلوتر داره. صد متر جلوتر. برید اونجا. دست شما در نکنه. قربونت. خب اینم بازار قدیمی نراق و البته کاروانسرای قدیمیش هم باید همینجا باشه. حالا میریم میبینیم. این کاروانسرای حاج مهدی نراقیه که این اصلا مال دوره قاجاره، داره در حال مرمته ولی خب تموم نشده. این در بزرگ سوزنی خوبی؟ حالت خوبه؟ اینجا کجا؟ نراقه، شهر ما. شهر شما نراق. دیار ما. آره. باریکلا. اینجا الان کجاست؟ بازار شمس السلطنه. بازار شمس السلطنه. بازار شمس السلطنه. بسیار عالی. این کاروانسرای نراقی اینجا بوده یا اونه؟ از اون راه داره. سرداب داره. آره الان میریم میبینیم با هم دیگه. میان؟ نمیگه اینجا خیلی دیده باشید. قبلا دیده باشید اونجا داره. خب این بازاره گفتی؟ شمس السلطنه. سلام. احوال شما؟ خب بذار اینجا رو بگیریم. این چی میگه؟ معماری بی‌نظیر
اینم البته به دوره قاجار برمیگرده. بازار قدیمی نراق که کاروانسرای حاج مهدی نراقی هم در کنارشه. بابا گوش کن چیز تاریخ هم شد. ایتیکش تاریخ میشه. چیز میشه. این درای چوبی قدیمی بالا معمولا اون بالا برای تجار به خصوصی بوده ها. اینجوری یواشاش بکنین. چی؟ در واقع هر بخشی برای خودش یک کاروانسرایی بوده، یک شبستانی داشته، یک حیاتی داشته با حوضچه‌ای و حجره‌های اطرافش. و جالب این چوبا، درای چوبی ببینید چقدر نقش زیبایی داره و به همین شکل باقی مونده. متاسفانه کمی در نگهداریش سهل انگاری شده. باز جای شکرش باقیه که حفظ شده. این حجره ها معمولا یک انبار یا زیرزمین یا حالا همین هم به عنوان دکان استفاده میشد. ببینید از این بسته شفتهای قدیمی و ستونهایی که طبقه بالا رو در واقع نگه می داشت. خب حیات اینوری حالا خوشبختانه بیشتر مرمت شده و رو به اتمامه. این بازارم در واقع قدمتش دوره قاجاریه هست که یکی از بازارهای مهم منطقه حالا که نراق و چه مناطق اطرافش بوده. این دو تا حیاط گزل شرقی غربی هم روبروی هم قرینه کاری شده. خب مرمت و بازسازی مغازه‌های عمارت توسط ورثه مرحوم خانم عذرا فروغ محمدی و با پیگیری حاج عبدالمجید محمدی و حاج عزیزالله فروغی در سال 1401 شمسی انجام گردید. یعنی از سال 401 شروع به مرمت بازسازی کردن. دستشون درد نکنه. این دریه که قدمت فکر کنم باید 150 سال راحت داشته باشید. میبینید سلام، خوبی؟ حالت خوبه؟ اوه.
ببینید خوشبختانه درهای قدیمی همشون سر جاشه. اینا در واقع پستوی بازار بوده، اینا پله های بوده که رو پشت بام میرفته. ببینید پستوی بازار معمولا خونه همین تجار یا خونه‌ای که بوده که بیشتر برای بازاریا بوده، حالا با کوچه های مسقف و پوشیده مستقیم می اومدن داخل بازار و داخل حجره‌شون. خب یک سر بازار میخوره به همین محله قدیمی نراق و بافت قدیمیش. و اینا همه بافت قدیمی نراقه که حالا متاسفانه در حال تخریبه. این قفل در رو ببینید خیلی جالبه. قفلای امروزی که اومده، حالا بهش قفلای دیجیتال یا کامپیوتری میگن، تو قدیم مثل این که طراحی شده بوده. این قفل حدود 100 ساله است. ببینید یا این خونه کوچه باغ‌ها و اون صخره‌های کوههای صخره‌ای معروف این منطقه از نراق تا جاس. این هم یکی از خونه‌های قدیمی نراق بوده، مال یکی از اهالی نراق که همشون در واقع پسوند نراقی دارن. در حال بازسازی خونه‌ای بوده که در داخل یک باغ بنا شده. و جالب این شکوفه‌ها دارن میان بیرون. جالب. این ورودی همین عمارتی بود که الان دیدیم، باز بیشتر میبینیم. این ور ببینیم. متاسفانه اینجا هم در حال تخریبه، ولی به نظر میاد که داره مرمت میشه. بله ببینید همجواری این خونه با یه خونه تازه سازی که بغلش هست رو ببینید چقدر این خونه زیباست. معماری گنبدی، آجرکاریاش، کاهگلیاش و این خونه آجری حالا بغلش قابل مقایسه نیست. جالبه. خب بریم یه قسمت دیگر از شهر رو ببینیم. سلام، خسته نباشید. خوبی؟ چه جالب، اون خودش میزنه. آره اون خودش نون میزنه. دست در نکن. و از وسط شهر یه رودخونه میگذره. حالا قبلا پر آب بوده، الان کم آب بوده و در حاشیه باغ و شهر رو دو قسمت میکنه. اون در قسمت اونور رودخونه است با این کوههای صخره‌ای که بسیار زیبا و حالا اینجا بهار که سبز میشه بسیار زیباتره. این بازار قدیمی بود که رفتیم دیدیم.
سلام. سلام جواب. خسته نباشید. حال شما؟ ما بیشتر سفید کردیم. خوب این بازار رو رفتم دیدم و این آب انبارا رو دیگه کجا میشه رفتی؟ آب انبار؟ نه اینا رو دیدم. اون بافت قدیم و اون کاروانسرام که همینجا بود. همینه. یه خونه قدیمی گفتن که الان چیز شده، بومگردی شده. چیه؟ کجاست اون؟ اون بومگردی شده باید بریم. اون پرچم قرمزه هست. بله. اون قرمزه. آره. سرای منبابه. اونو مستقیم برو جلو، یه مدرسه است، بازم برو عقب اونجا مسافر. دست شما در قربون شما. نمونه ای از خونه‌های قدیمی شهر نراق، بسیار زیبا. تمام اینا در واقع باغ‌های شهر نراق که هلو زیاده، برای همین یک شیرینی محلی داره به اسم جوزقند که من قبلا یه مستندی ازش تهیه کردم و این کوچه باغاش که در حاشیه شهر و دامنه کوه قرار داره. بافت قدیمی نراق هست با یک خانه قدیمی که خوشبختانه حفظ شده و مرمت شده. این کوچه با دیوار کاهگلی نرده های زیبا، بینی چه زیباست. حالا بریم این بره کوچه رو ببینیم. بله اینم یک قلعه قدیمی شهر و اونایی که بازسازی شده. خب بریم ببینیم. این یک برج نگهبانی بوده. خب برج چند تا برج‌های دیده‌بانی شهر تاریخی نراق از جمله شهرهایی بوده است که گذشته دور تا دور آن را با دیوارها و بناهای بلند محصور بوده و به همین دلیل در حاشیه شهر در مجاورت این دیوارها برج‌های متعددی در جهات مختلف احداث گردیده تا نگهبانان بتوانند از بلندهای آن به نگهبانی پرداخته و تاریخ ساختش هم باید نزده اینجا که تنها 3 برج چاله سرخ، برج حاج رئیس، برج آسیاب بر جای مونده، ولی میخوره که دوره قاجاریه باشه. خب طبق این اطلاعاتی که گرفتیم تنها 3 تا برج باقی مونده و این که از کوچه های قدیمی که این در واقع بازسازی شده، فکر کنم اقامتگاه بومگردی احداث کردن و این کوچه بسیار بلند و قدیمی با دیوارهای بلند کاهگلی که اینا هم باید در واقع حفظ بشه و در واقع به خانه نخچیر معروف، اقامتگاه بومگردی نخچیر. بله درست حد زدم. و این نما از اینجا که بسیار زیباست. اینجا بله ورودی یک، اینجا خونه ساخته شده ولی باز این ورودی رو حفظ کردن.
طاق‌نماهای زیبایی داره و اینجا و بریم که اینجا یک اثر تاریخی دیگه ببینیم، خانه تاریخی فروغی دوره قاجار. از کردم اون برجام دوره قاجار بود باشه. خونه‌ای بوده برای خودش، بادگیری داشته و طاق‌نماهاش. ببینید چقدر زیباه. ببینم من میتونم برم داخل. ببینید این طاق‌نما، ببینید چقدر زیبا. یعنی یک دربهای امروزی ورودی خونه ها فکر نکنم به این زیبایی باشن. ببینید اینجا خونه، ورودی خونه بود. خانه فروغی ها یا خانه فروغی. این خانه فروغیه که متاسفانه به شدت تخریب شده، ولی 4 ستون خونه سالمه. ببینید چه خونه عیونی بلند. از این خونه 4 زلی ها که 4 طرفش خونه و عمارت بوده. ورودی هاشو ببینید. و اینجا متاسفانه خیلی تخریب شده. این در واقع حموم، یه حمام شخصی این عمارت بوده. ببینید کمی کاشیکاریاش مشخص هنوز. داخل یکی از این عمارت ها بریم، ببین انگار خواستن مرمت کنن ولی بندگان خدا یا پول کم آوردن، هزینه‌اش کم شده، یا اینکه مشکلی دیگه بوده که مطمئنا مشکل مالی بوده. ببینید بریم داخل ببینید. گچباری های بسیار زیبایی داره. ببینید این اتاقاش بوده، اتاق در اتاق، اتاق در اتاق. امیدوارم زمین فرو نره که من برم توی زمین، ولی نمیشه گذشت از اینجا. ببینید این گچباری ها چقدر زیبا بوده، چقدر هنرمندانه بوده، همه کار دسته. ببینید اینجا رو من بگیرم، ببینید این نقش رو با دست در آوردن خیلی کار سختیه، خیلی ریزه. ببینید من فاصله بگیرم، و اینجا به اصطلاح دوبلکس های الان که پله میخوره
و جالب این نقش نگارات هر اتاقی میری از اتاق دیگه درشتر میشن. ببینید بالا کنج دیوارا رو ببینید، یه لایه گچ نازک بسته شده. ببینید این لایه گچ نازک، ببین به این قطر، بذار من نشونتون بدم، به این قطر ببین. خیلی زیبا کار شده. حالا شد این پله ها که مثل خونه های دوبلکس امروزی، اینا از سنگ. میخوام برم بالا ببینم بالا چه خبره. ببینید درهای چوبی و نم یکم خطرناکه این سقف خونه که در واقع ببینید چقدر گشتباری های زیبایی داره، چقدر گشتباری های زیبایی داره. دوباره از اینجا پله میخورده میرفته بالا. خب متاسفانه این عمارت به حال خودش رها شده. برید این زل خونه، همه اتاقای تو در تو و سقف‌های این سقف‌های دالونا معمولا کوتاه‌تر، سقف‌های خونه بلندتر، همشون با گچبری و با تاقنما و با تاقچه و اینا درای پشتیشه. متاسفانه این سقف‌ها همه فرو ریخته. یک فکر اساسی میخواد اینجا. خب این از خونه فروغی، تاریخی که گفتن دوره قاجار و متاسفانه تخریب شد. ببینید خود ورودی عمارت یه کوچه ایه برای خودش، مسقف بوده، جای نورگیر داشته و اینجا معمولا اتاق انتظار برای افرادی بوده که خب میخواستن صاحب خونه رو ببینن و اینجا باز یک اتاق انتظار دیگه که متاسفانه چیزی ازش باقی نمونده. من حتما پیگیری خواهم کرد که چرا این انگار کمی داشته مرمت می شده ولی پیگیری نکردم. امیدوارم بتونم کاری انجام بدم برای اینجا و یکم باید خود اهالی، گرچه اهالی نراق بسیار مردمان فرهنگ دوست، تاریخ دوست، ولی اونایی که دستشون برمیاد باید یه حرکتی بکنن. حیفه. کار زیبایی فانوسی که اونجا گذاشتن و این کوچه بلند و بسیار زیبا. اینا نگهداری میشه
ببینید چقدر زیباست. جای وسیع، تأسفه که این تاریخ رو داریم از دست میدیم. این هم یک خونه بسیار قدیمی. چقدر زیبا مرمت شده، ببینید عالی. فرصتی باشه بیایم سر فرصت به به. این خونه هایی که با این کوچه ها به هم دیگه وصل می شد و این یک دورنمایی از شهر نراق. ما در واقع این ور رودخونه وایستادیم که متاسفانه رودخونه دیگه آبی نداره و این پل وسط شهره که شهر رو به دو قسمت تقسیم میکنه. همونطور که میبینید آبی نیست و این قسمت شهر نراق، اگه عمق تصویر توجه کنید، یک پل قدیمی هم اینجا داریم که مشخص این آب سالیان سال اینجا جاری بوده و حالا روش یه پل جدید زدن. و این خونه های دامنه صخره آل، صخره بسیار معروفه و برای ورزش صخره نوردی مورد استفاده قرار میگیره. و اینا باغ‌های شهر نراق. اون وسط تصویر دقیقا عمق تصویر ببین چه شکوفه‌ای زده، درخت‌های گیلاس و
هلو. درود بر شما. ما کماکان در شهر تاریخی نراق هستیم و قراره بریم آبشار گیسو رو ببینیم. آبشار گیسو یک نام محلیه که اهالی روی آبشار گذاشتن و اسم زیبایی هم داره. حالا این گیسو برای چی میگن؟ حالا اونجا رسیدیم بهتون میگم. در واقع توی دل این کوههای صخره‌ای قرار گرفته و یک جاده خاکی حدود 10 کیلومتر داره که باید طی کنی تا برسی به این آبشار. و این دشت خودش طبیعت زیبایی داره که قابل گشتنه. میریم این آبشار رو از نزدیک ببینیم. امیدوارم که فکر کنم آب باید داشته باشه توی زمستون. هم برف خوبی اومده بود هم بارندگی خوبی بود. حالا بریم ببینیم از آبشار چیزی مونده یا نه. ببینید این درخت کاملا شکوفه داده و جالبه. شکوفه های زیبایی هم داده. این هم به طرف آبشار. خب تا یک مسیری رو با ماشین میتونیم بیایم و برای رسیدن به آبشار باید پیاده روی کنیم. استخری باشه بله. در واقع این استخر رو برای کشاورزی زدن. حالا آب رو کنترل میکنن برای آبیاری. ببینید این در واقع جغرافیایی این منطقه است که کوههای صخره‌ای و سنگی تشکیل داده، بسیار مرتفع و آب زلالی هم از دل این صخره‌ها بیرون میاد. خب ما الان زیر کوه اول، تلفظ اول میشه در واقع، نراق هستیم. کوه صخره‌ای بسیار بلند که آبشار گیسو در دل این صخره میزنه بیرون و اگه متاسفانه آبشار آبش کمه و من زوم کنم این آبشاره که از اونجا داره میاد بیرون، به آبشار گیسو معروفه. ببینید این سنگ که در واقع به خاطر عوامل طبیعی اینطوری کنده شده و یک تابلوی زیبایی رو تشکیل داده. هیچکی اینجا نیست و فکر کنم گرگ هم باشه اینجا، یعنی یک چشمم حواسم به لانه های گرگ و یه چشم به آبشاره، چون این وقت سال زیاد نمیام برای دیدن آبشار و خلوت، ولی در بهار میکنی پر آب تره. اینجا گردشگری زیبایی داره. امیدوارم که اتفاقی نیفته. من تا حدودی میرم که آبشار رو تو تصویر داشته باشم. در هر حال اینجا محل آب خوردن حیات وحش هم هست.
میریم که امیدوارم مشکلی پیش نیاد. یکم مسیر سخته. اینا در واقع لانه های خودساخته طبیعت برای حیات وحشه که عموماً بز کل بز کوهی باید باشه و گرگ و شغال و روباه زیاده. خب این آبشار گیسو که به گیسوان سیاوش در شاهنامه تشبیه شده و اسم آبشارم در واقع گیسو نامیده شده، حکایت از گیسوان سیاوش پهلوان نامدار شاهنامه داره. و البته آبشار کمی کم آبه، از بالاش به صورت موهایی که افشانه در واقع میاد پایین و در وسط دره یکی میشه و به پایین میریزه. خیلی زیباست. جوب آب بسیار زیبا و تعریفی که از جوب در ادبیات فارسی ایران و طبیعت وجود داره در واقع این جوبه، نه آنقدر بزرگ که رود باشد و نه آنقدر کم که نهری باشد. در واقع این کمی از نهر طویل‌تر و بزرگتر و حکایت حافظ که بر لب جوی بنشین و گذر عمر.